ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. مامان اصلا از حرفات خوشش نیومد. متوجه چی میگم هانی؟ منم لحن خودپسندانه زندایی رو دوست نداشتم. تو حداقل باید پیش مامانم مراقب حرف زدنت باشی هانی. چطوری مراقب باشم هارون؟ تو خودت فکر کن. وقتی مامان شاینه بفهمه که ما ناراحتیای اونو فراموش کردیم و فقط نگران خوشیای خودمون هستیم، اون چه فکری میکنه ها؟ تو حرفمو نمیفهمی نه؟ اون عمه منم هست، منم نگرانشم. آره دارم میبینم که چقدر نگران عمت هستی. به سختی تا اینجا پیش اومدیم. خودت میدونی که چطوری مامانو راضی کردم. حالا باز عصبانی شده. منم عصبانیم. چون زندایی شهناز اصلا نگران حال مامان شاینه نیستش. این بین اون دوتاست هانی. ما چرا بینشون دخالت کنی؟ چون من از مامان شاینه جدا نیستم. عزیزم منظورم این نبود. هارون، به نظرم دیگه باید تلفن رو قطع کنیم. چون اگه بخوایم بیشتر از این راجبش حرف بزنیم سوء تفاهم پیش میاد و هر دومون ناراحت میشیم. و آخرین حرف، اولویت اول من مامان شایناست. مقصود، از سکوتت چی برداشت کنم؟ هر چی که دوست داری مادر. به این امید نشستی که عصبانیت زنت تموم بشه، همیشه مثل قبل باشه؟ نه مادر جان، همچین چیزی نیست. پس موضوع چیه؟ چرا چیزی نمیگی؟ باز شروع کردی؟ اگه میخوای حرفای تکراری بزنی من پشتم برم. بشین سر جات. من اون حرفایی که زدم و بازم تکرار میکنم. یه چیزی بگو. من دشمنتم؟ ای بابا، نه مادر. با شاینا هیچ کاری ندارم. اصلاً هم نمیخوام اسمشو بیارم. اونو ولش کن. در مورد تو که میتونم حرف بزنم. ببین، مردا به خاطر بچه میتونن ازدواج بکنن. این اجازه رو دارن. نه مادر من. چاندی هست دیگه، مگه نه؟ آره خب. هست. البته اگر پسر بود اون زن جرأت نداشت تهدیدت بکنه و تو هم جلوی شاینا همیشه سرت بالا بود. پسر بازوی پدره، اما همیشه دخترها یه بارین رو دوش پدر. مهمتر از همه اون نعمت بزرگی رو که پیامبرامون براش دعا کردن، چرا اونو نخوایم؟ اما مادر، چه تضمینی وجود داره که پسردار میشم؟ فراموش کردی؟ دیدی بابا پیر چه دعایی کرد؟ چی گفت؟ ببین پسر، من دیگه پیر شدم. دستم دیگه اینقدر جون نداره که کتکت بزنم و راه درست نشونت بدم. فقط میتونم بهت بفهمونم. این بار ول نمی کنم. صبور باش پسرم. باشه مادر. زنده باشی پسرم. هانی شال که خیلی قشنگه. انگار آمادگی‌های عروسی شروع شده. آره. والا من که خیلی خوشحالم. با شور و شوق شرکت میکنم. بالاخره
ازدواج داییمه. دایی؟ کدوم دایی؟ کدوم دایی یعنی چی؟ همین یه دونه دایی رو دارم. دایی مقصودو میگم. اون یه ذره عقلتو که از دست ندادی. چرا باید عقلمو از دست بدم؟ فکر کنم تو هم دقیقاً مثل مامانت و مادر بزرگت توی روز وقتی بیداری خواب میبینی. حالا چه خواب روز باشه چه خواب شب؟ تعبیرشو الان همه مردم میبینن. کسایی که تو روز خواب میبینن کسایی هستن که درگیر بیماری روانی هن. اصلا بهم بر نمیخوره. بهت که گفتم من خیلی خوشحالم، ولی عصبانیت تو رو میتونم درک کنم. در واقع تدارکات عروسی تو باید شروع میشد، ولی این وسط عروسی دایی زودتر میشه. ببینم اول کی عروسی میکنه. عروسی تو دوم باشه بهتره، چون باید اشکای زندایی رو پاک کنی. مامان جون صدام کردی؟ آره عزیزم، بشین. من بازنده داشت واسه همین ما تاریخ عقد رو مشخص میکنم. چرا؟ مگه اون چیزی بهتون گفته؟ نه، اما تو نباید اون حرفا رو میزدی. عروسا حاضر جواب نباشن براشون بهتره. ولی رفتارشون با شما اصلا درست نبود. بالاخره مامان پسره، یه ذره ناز و ادا میاد دیگه. نه خیر مامان شاینا، هیچکی نگران شما نیست. من خوبم. من یاد گرفتم چطور مراقب خودم باشم. با این حرفا منو از اینم بیشتر ناراحت میکنید. پس درسته موضوع رو عوض کنیم. حالا بهم بگو که چه جور لباسی میخوای درست کنی. به نظر من واسه عروسی لباس قرمز خوبه ها. حالا واسه مراسم حنا چه لباسی میخوای؟ سبز یا سرمه‌ای؟ بین شما و آقا مقصود همه چی درست شد یا نه؟ چرا اینو میپرسی؟ خب آزرا چی؟ تو این خونه هر روز یه ماجراییه. همه فقط به فکر خودشونن. این ناراحتی آقا مقصود از شما و بعد مامانش رو ببین داره واسش دنبال زن میگرده و آزرا واسه عروسی داییش قصه های جدید سر هم میکنه. هیچکی به شما فکر نمیکنه. بعد شما میخواین واسه من لباس عروسی بخرین؟ من همه چی رو میبینم، ولی یه چیزی بهت بگم. خودت گرتو باز کن. نگرانی ها رو اینقدر برات بزرگ نکن که تو دنیا تو رو دیوونه کنن عزیزم. اونی تو دنیا موفقه که ظاهر خودشو خیلی خوب حفظ کنه. ولی من میدونم چطور برای مشکلاتم راه حل پیدا کنم. خاله ممتاز اگه جنگو شروع کرده منم آماده‌ام. من هیچ وقت یاد نگرفتم تسلیم شکست بشم. بذار هر کاری میخواد انجام بده. هنوز نوبت من نرسیده. فهمیدی؟ آقا خانم گفتن کلیدو ازتون تحویل بگیرم. تو لیاقت اینو نداری که حتی با خدمتکارا مقایسه بشی. اونا حداقل به هم وفادار هستن. من بلال در
حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. چی شده مهتاب؟ دستات مگه دیگه جون ندارن؟ بله. میخوای چیزی بگی؟ نه خیر، نه خیر خانم. خاله ممتاز چیزی گفته؟ بله. خب حرف زن ببینم. راست شاین خانم، امروز مامان خانم و راشده رفته بودن یه دختر ببینن. کدوم دختر؟ واسه یه آقا مقصود. عقل تو از دست دادی؟ راست شاین خانم، من چیزی رو که با گوشام شنیدم و میخواستم بهتون بگم. یه بیوه 27 سال است که یه پسرم داره که با بابا بزرگش زندگی میکنه. راشد خانم که میگه با زن بچه دار نباید ازدواج کنه، اما مامان خانم میگه اون اجاقش کور نیست. ازدواج بابا؟ آره، چیز عجیبی گفتم. حالا تو چرا اینقدر تعجب کردی؟ منظورم اینه که پس مامان شاینا. اوه، مامان شاینا. حالا این مامان شاینا میگه اگه اون بشنوه زبونتو قطع میکنه. منظورم اینه که بابا چه نیازی داره ازدواج کنه؟ از سنش گذشته. مامان، واسه مردم بعداً توضیح بدین، اول دهن اینو ببندین. ساکت باش، بیا بشین. دخترم گوش کن، مرد و اسب هیچ وقت پیر نمیشن. من دارم برای مقصود زن میگیرم به خاطر پسر. پسر؟ چرا ساکت شدی؟ ادامه بده. کسی که بچه به دنیا آورده میتونه بازم بچه به دنیا بیاره. پس ما چرا یکی مثل شاینا رو بیاریم؟ مامان خانم داشت میگفت. مهتاب، چرا تو هر مزخرفی رو اینجا میشنوی فوری میای به مامان شاینا گزارش میدی؟ تازه فقط اونم که نمیگی، 4 چیزم از طرف خودت اضافه میکنی و میگی. قسم میخورم هانی خانوم، من از طرف خودم هیچی نگفتم. هر چی شنیدم همون اومدم گفتم. بالاخره آدم هر حرفی نباید بگه. به این هیچی نگو. من بهش گفتم که چشم و گوشش رو باز کنه، ولی یه چیزی رو نفهمیدم. خاله ممتاز همه عمرش میخواست زن واسه مقصود بگیره، ولی هیچ وقت اینجوری جدیت نشون نداده بود مثل الان. حتما یه چیزی هست. بگو مهتاب. به نظر من این تأثیر حرفای اون بابا پیر است. کدوم بابا پیر؟ اونی که اون روز اومده بود؟ چرا داری نسیه حرف میزنی؟ هرچی میدونی بگو. راستش هانی خانم، من هرچی میگم درست میگم. من با گوشای خودم شنیدم. اون مامان خانم که هست با راشد خانم همین حرفا رو میزد. دخترم، این دل رو میبینی تو؟ این دل یه مادره. این دل میگه این دفعه حتما به آرزوی قلبی میرسم. آره، چون که بابا پیر تا به امروز هرچی گفته حتما اتفاق افتاده. آره، و میدونی که پسر تکیهگاه پدره و سایه سر خواهر. مامان شما چتون شده؟ چرا داریم واسه این پدر و پسری رو توضیح میدین آخه؟ تو ساکت باش، دارم حرف میزنم. فعلا که این یکی دونه باباشه. باباش به حرف این گوش میکنه، این دفعه هم به حرفش گوش میده. تو میتونی باباتو راضی کنی.
آها مامان، پس اینو خیلی خوب بفهمونین، با جزئیات کامل بهش توضیح بدین. راستش این بیچاره از کجا میدونه که پسر تو خانواده نجیب زاده چقدر ارزش داره؟ تو خونه مامانش که پدر یا پسری اصلا نبوده. وای دیگه باید چی بگم به خدا. تو ساکت باش دیگه. تو باباتو راضی میکنی مگه نه؟ بله مامان بزرگ، هرچی شما بگین. تو نمیتونی ساکت باشی؟ هی ور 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 حرف میزنی. والا احساساتی شدم. خیلی فکر خوبی کردین. چه کاری رو داری حساب کتاب میکنی؟ اون کار رو که مدیرم هم میتونست انجام بده. خدمتکار حقوق بگیرم. زن اگه حتی صداش بلند بشه شوهرش دهنشو میشکنه. من نمیفهمم شما چه جور آدمی هستین؟ چطور تونستین تحمل کنین؟ واقعا که داداش. اون تو رو بالای سر کارگرا گذاشته. تو واقعا چی فکر کردی؟ فکر کردی که رئیسی؟ هیچ پولی توی حسابت نذاشته. تو دستات خالیه، خالی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چرا پسرمو صدا زدی؟ چون که پسر شما شوهر منی. اوه، بالاخره یادت اومد که شوهر داری. هر وقت دلت خواست بهش میگی بیا، هر وقت نخواستی بیرونش میکنی. این مسئله شخصی بین ما زن و شوهره. بود. الان دیگه نه. جوری که تو اون از اتاق بیرونش کردی، دشمنم با آدم این کارو نمیکنه. کاری که تو با شوهرت کردی. شوهر خدای روی زمینه، سایه روی سره، اما تو جلوی خدمتکارات اونو بیرون کردی. آها، پس الان شما به من یاد میدین شوهر چی هست داره؟ نه عروس خانم، وقت درس دادن گذشته. الان دیگه وقت عمل کردن رسیده. سنی ازتون گذشته خاله ممتاز، ولی عادتاتون تغییر نکرده. به هر حال من با شما حرفی ندارم. میخوام با شوهرم حرف بزنم. بفرما، شوهرت هم اومد. مقصود، صبر من تموم شده. خاله ممتاز و راشده رو تو خونه یه دیگه ای ببر. بله، چرا؟ اونقدر جرأت نداره که خنجر بگیره و به قلبم بزنه. فقط با حرفای نیشدارش منو اذیت و ناراحت میکنه. باز مادرم چی کار کرده؟ این دل و جرأتشو دیدین؟ واسه شما دنبال زن میگرده. لطفای منو فراموش کرده و از پشت خنجر میزنه. همین 4 روز پیش دخترتو نجات دادم، وگرنه مامانشون رو رقاصه میکرد. شما به مامانتون چیزی رو نفهمونی؟ کافیه. به نظرم این بار باید تو بفهمی. چی؟ یعنی این که هر چیزی حدی داره. منظورت چیه؟ منظورم اینه مادر هر کاری که میکنه با اجازه من میکنه. بیاین مادر. من همین که فهمیدم شما دوتا دعوا کردین اومدم اینجا پیشت. شاینا، تو چرا اونو دیگه ول نمی کنی؟ تا کی قراره تو و مقصود هی هم دیگر رو تهدید کنی؟ این همه سال به خاطر پول پدرجون بود که دهنش بسته بود. حرفمو باور میکنی دیگه نه؟ حالا اینو بگو ببینم، این اشکا اثر عشق یا خورد شدن غرورت؟ بس کن، بذار حرف بزنم. آدم باید بدونه که چی میخواد.
یه شیر رو اگه سالها تو قفس بندازی، همین که فرصت پیدا کنه فرار میکنه. آخه دیوانه. یه بچه هم واسه بیرون شدن از آغوش مادرش دست و پا میزنه. ولی تو میخوای یه مرد گنده رو اسیر کنی؟ که حتی واسه نگه داشتنش زنجیری به اسم بچه نداری. شما اومدین همدردی کنین یا که نمک بپاشین رو زخمم؟ زندای شهناز، آخه چرا همچین حرفایی میزنید؟ برای اینکه عشق اینجوری نیست هانی جان. همیشه اونجوری که تو میخوای نمیشه. دوست واقعی اونیه که صحیح و غلط رو بهت بگه. الان منظورتون از این حرفا چیه؟ هر چی میشه بذارم اتفاق بیفته؟ نه خیر، منظور من این نیست. من فقط اینو میگم که ببین خودت کجا وایسادی. نصیحتای منو خوب تو گوشت کن. من هیچ وقت بد تو نخواستم، دشمنتم نیستم، ولی تو حماقت میکنی. چه حماقتی؟ کدوم زن میخواد واسه شوهرش زن دیگه بیارن؟ هیچکی این کارو نمیکنه، ولی حواسش بهش هست. من دیگه میرم هانی جان. محبت و اعتماد کورکورانه هر دوش به ضرر آدمه. مواظب شاینا باش. ناراحت نباشین مامان شاینا. مامان، من از فکر کردم به این موضوع واقعا تعجب میکنم. داداش مقصود چجوری تونست همچین حرفایی بزن داداش شاینا بزنه؟ هم داداشت حرف زد، هم شاینا شنید. والا من از این سکوتش خیلی تعجب میکنم. دیگه لازم نیست که تعجب کنی. این چیزا رو ولش کن. الان وقت شادیه، شادی. دیگه باید به فکر کارت عروسی درست کردن شیرینی و اینجور چیزا باشی. مامان این چه حرفاییه که میزنین؟ هنوز هیچی نشده و شما تدارکات عروسی رو میخواین شروع کنین؟ دارم راست میگم، چرا میخندی؟ لازم نیست بخندی. الان گریه میکنی. همش سرزنشم کن. بخندیدنم هم گیر بده. الان دارم بهت میگم بعد گریه میکنی. به این فکر کنین که داداش مقصود همه حرفاشو تو روی زن داداش شاینا بگه. چهرش از عصبانیت کبود بشه، اعصابش خورد باشه، وای چی میشه؟ چه صحنه‌ای میشه؟ اون بدبختم به این نتیجه رسید. دوره حکومتش تموم شد. میبینی؟ کاملا درست میگی مامان. واقعا درسته. آخه این شوهرم مقصود خجالت نمیکشه با این سنش؟ این مقصود از سنش خجالت نمیکشه. الان وقت تجدید فراشه. اولین بار از دهن یه مرد اینو میشنوم. اما شما چطوری میتونین اینقدر آروم باشین ماما؟ واسه اینکه من اینو میدونستم که یه روز حتما این اتفاق میفته. چرا؟ نادیده گرفتن خواسته های ذاتی غیر ممکنه و مقصود تا کی میخواست این کارو بکنه؟ ببین حس پدر شدن حس خیلی قویه پسرم. آره ولی یه دختر جوان که داره. آدما خیلی طمع دارن. اول فقط بچه میخوان، بعد میخوان پسر داشته باشن. میدونی زمانه قدیم چه دعای خوبی بوده؟ اینکه 7 تا پسر داشتی. مامان جان الان زمونه عوض شده. زمونه عوض شده ولی خواسته های آدما هنوز همونن. شما هرچی هم بگین ساکت موندن درست نیست. این اتفاقا نباید انقدر راحت بیفته. به این راحتی که نه، ولی به سختی احتمالا میفته. من اینو نمیدونم که مقصود به خاطر اون قول و قرارایی که بابا بزرگ داشت شاینا رو ترک نکرد یا اینکه به خاطر عشقش. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. من که از اول این نقص رو نداشتم. حکمت خدا بوده. آره شما تقصیری نداری. همین موضوع هیچکی نمیفهمه. همه شما نیاز ندارین به کسی چیزی رو بفهمون. شما در این مورد با شوهرم مقصود حرف زدین؟
اون فقط حرفای خودش رو زد و رفت. باید همه ی حرفاتون رو بهش میزدین. شما زن ضعیفی نیستی. شاینا سعادت یه آدم معمولی نیست. من همون روز معمولی شدم که حق مادر شدنم و از دست دادم و موند سعادت خانه بزرگ. اونم که دیگه تو این دنیا نیست. خب که چی؟ برادرزاده شما نوه سعادت خان هنوز زنده است. من مانع شوهرم نمیشم. شما اصلا خودتون رو تنها حس نکنید. از محبتت خیلی خوشم اومد. ولی کار خودتو سخت میکنی. برای شما شاید سخت باشه، ولی برای من خیلی سخت نیست. تهدیدم میکنی؟ نه خیر، دارم توضیح میدم. نکنه شما فکر کردین عمه تک و تنهاست. اگه اینجوریه پس این فکر رو از ذهنتون بیرون کنین، چون من نمیذارم اتفاقی بیفته که چشاش اشک‌آلود بشه و چیزیو که میگم عمل کردن بهشم خوب میدونم. راستی تو مامانت اصلا یادت نمیاد؟ مادر که فراموش نمیشه. اگه مامانت توایف باشه بازم؟ آره بازم. تو اصلا لازم نیست نگران باشی. حالا مامان جدیدتم قراره بیاد. این ظلمه در حق مامان شاینا. او مامان شاینا؟ من فقط اینو میدونم که اون زمانی به من کمک کرد که کسی نمیتونست کاری کنه و مادر دیگه، کسی قبول کنه یا نه، ولی به هر حال اون مادرمه مگه نه؟ نامادری بگو، نامادری. خب چه فرقی میکنه؟ بالاخره اون مادرمه، چه تنی باشه چه ناتنی. برام یه لیوان چای درست کن، بیار تو اتاقم. من اندازه شما فهمیده نیستم مامان، ولی بازم چرا ما ضعیف باشیم و بقیه به همون بخندن؟ چرا مسخره کنن؟ چرا ازمون سوال کنن؟ یعنی شما شکست رو قبول کردی؟ شاینا آدمی نیست که زود شکست رو قبول کنی، ولی این حمله یهویی بود و منو غافلگیر کرد. بذار از شوکش بیرون بیام، بعدش خوب ببین چی کار میکنم. این شد حرف حساب. حالا انگار دوباره خودتون شدین، با خبر اگه ذره‌ای ضعیف بشین. ولی هانی، دروغ گفتن کار بدیه نه؟ بله. اما گاهی وقتا دروغ گفتن خوبه. چی میشد اگه مقصود میگفت اون به خاطر حرفای خاله ممتاز این قدم رو برداشته، مجبورش کرده و قسمش داده ها؟ خب چی میشد؟ غمش کمتر بود. شما خیلی آقا مقصود رو دوستش دارین مگه نه؟ آره. چی؟ نه خیر. مامان شاینا، شما عشقتون رو به آقا مقصود یادآوری کنید. از کجا معلوم خاله ممتاز رو مجبور نکرده باشه؟ عشق مگه فراموش کردنیه که با یادآوریش به یادش بیارم؟ مقصودم مگه بچه شیرخوار است؟ هنوز از شوکه این بیرون نیومدم که مقصود چطور اون حرفا رو بهم زد. بذار عقلم سر جاش بیاد، اون وقت فکر کنم.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مقصود، شما چجوری فکرشم کردین که اینجوری از زندگیم بیرون برین؟ بیرون نرفتم. تو بیرونم کردی، فراموش کردی؟ یعنی من حق ندارم یه ذره ناراحت باشم ها؟ ناراحتی و عصبانیت چه فرقی با هم دارن؟ اصلا اینو میدونی؟ مقصود، من هم خودمو میکشم، هم شما رو میکشم. خود مختاری. تصمیم با خودته. الان فقط مرگ میتونه منو از تصمیمم منصرف کنه. مقصود، من دوستتون دارم، اونقدر زیاد که هیچکی دست بردار. دوست داشتن. تو معنی دوست داشتن و اصلا میفهمی؟ میدونی عشق یعنی چی؟ همون جوری که این چند سال گذروندم بقیه ی عمرم میگذرونم. ولی تو به عزت نفسم حمله کردی، غرورم و مردونگیم و گرفتی، با بیرحمی زیر پاهات له کردی. یعنی شما منو ول میکنین؟ نه، من ولت نمی کنم. ولی اگه خودت میخوای که بری، به هیچ عنوان مانعت نمیشم. مقصود، شما چی بودین و من ازتون چی ساختم؟ همین 4 روز پیش بهای عیش و نوش تون نرو. ولی این لطف تو هیچ وقت فراموش نمی کنم. لطف نیست، ما با هم تعیین کردیم که نه، تعیین نکردیم، معامله هم نکردیم. تو میخواستی اسیرم کنی. من اجازه نمیدم همچین کاری کنی. اجازه؟ من به اجازه تو نیازی ندارم. अब तू ही बता दे कैसे जीना है, सिखा दे बेवफाई बना दे मुझे कोई बदुआ दे. لطفاً از اینجا بریم. نمیخوام باهاتون حرف بزنم. چرا؟ کسی چیزی گفته؟ من از لحن آزرا خوشم نمیاد. نگاه‌های عجیبی به من داره. حرفای اونو بی خیال دختر. اون احمقه. ولی من احمق نیستم. نمیخوام کسی در موردم حرف اشتباهی بزنه. چاندی، من ازت خوشم میاد. این کجاش اشتباهه؟ چاندی، این چی داشت بهت میگفت؟ چی داشتی بهش میگفتی؟ من داشتم. تو ساکت باش. چاندی، به هم بگو. این چی داشت میگفت؟ بگو دیگه چاندی. چاندی. آقا امین، اون خواهر گند اخلاقت همینجوریش هم زندگی این بیچاره رو حروم کرده. الانم نوبت تو شد. بگو ببینم چی بهش گفتی؟ ای بابا، چیزی نگفتم. فقط بهش گفتم ازش خوشم میاد. این که حرف جدیدی نیست. تو اینو به منم گفته بودی. خب این کجاش اشتباهه؟ تو مگه دختر خوبی نیستی؟ امین. امین چی؟ راست میگم دیگه. که اینطور. اینو به مامان جونت هم گفتی؟ یا اینم نقشه جدید همون خانومه؟ به مامان ربطی نداره. این حس قلبی منه که دارم بهتون میگم. ولی من اصلا باورم نمیشه. باور میکنی؟ من اینو بهت ثابت میکنم. لباسا یکی از یکی دیگه مدرن تر، طلاهاشونو که دیگه اصلا براتون نگم. والا شاینا خانم هیچی کم نذاشت. خداوند حافظ هانی خانم باشه. از صدقه سری هانی خانم بقیه هم زندگی خوبی دارن. شاینا خانم به بابای ایشون انقدر پول داد که الان توی شهر دیگه زندگی خوبی داره. والا شاینا خانم که زندگی خانواده‌شو کلا عوض کرد. کی میگه دختر از این خانواده است؟ اونایی که محتاج یه لقمه نون بودن.
این حرفا رو ول کن رسوله. حرف زدن در این مورد چه فایده داره؟ حالا میبینیم که هانی خانم چجوریه. اولش فقط دختر شاینا خانم بود، الان داره همسر آقا هارون میشه. این دختر که با شانس طلایی به دنیا اومده، وگرنه شهناز خانم هانی خانم و عروسش قبول نداشت. یعنی چی؟ اون که هانی خانمو به اسم دختر فقط میدونه، با پسرش خیلی مخالفت کرد، ولی من شهناز خانمو فهموندم که چرا پسرتو ناراحت میکنی. بعدش؟ این یه عصبانیت قدیمیه. خدا رحمت کنه آقا بزرگو که همه چی رو به اسم شاینا خانم آقا مقصود کرد. شهناز خانم میگفت که همه چی حق پسرش بوده، ولی میدونی من فهموندمش. گفتم همه چی رو دوباره به دست میاری، هم پسرت خوشو هم همه دارایی‌ها رو. آقا هارون از نیت اصلی مادرش با خبره؟ اینو منم نمیدونم مهتاب. من و تو که خدمتکاریم، هرچی میشنویم میگیم، هرچی نشنیدیم ردشو نمیگیریم. من چطوری میتونم جای تو رو به اون بدم ها؟ حتی فکرش هم نکن. میمیرم یا میکشم. کیو؟ هم خودمو هم تو رو. پس الان میرم به عمات میگم که برادرزادش داره منو تهدید به مرگ میکنه. نه خیر، فقط داشتم بهت میگفتم هیچکی نمیتونه بین من و تو بیاد. باشه درسته، من دیگه قطع میکنم. باید به مامان یه سر بزنم. مگه هنوز نخوابیده؟ نمیدونم. سر صبحی کاملا خوب بود، ولی الان عجیب شده. قبلا هم میخندید هم گریه میکرد، ولی امروز از همون صبح ساکته. نمیدونم موضوع چیه. तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.